اظهارات احمدی نژاد در واکنش به خبر حمله نظامی به ایران، افزایش قیمت آرد و نان، انتقاد رهنورد از لایحه حمایت از خانواده، محکومیت هادی حکیم شفایی به 3 سال زندان، ممانعت از برگزاری مراسم مذهبی در سقز، بی‌پاسخ ماندن درخواست مرخصی برای باباپور، محظورات مدیریت صدا و سیما در طرح جریانات فکری، تقلیل از صدا و سیما به دلیل پخش نکردن صدای شجریان. پدر یکی از شهدای کهریزک گفت احکام دادگاه میتوانست شامل عاملین اصلی باشد. احمدی نژاد گفت پاسخ ایران به حمله نظامی شامل همه کره زمین می شود. محمود احمدی نژاد درباره واکنش ایران به حمله نظامی آمریکا یا اسرائیل گفت گزینه های ما حد و حدودی نخواهد داشت و همه کره زمین را در بر می گیرد. به گزارش خبرگزاری آلمان، احمدی نژاد روز جمعه در مصاحبه با روزنامه الشرق همچنین گفته است فکر می کنم بعضی در فکر حمله به ایران هستند، به خصوص آنهایی که داخل اسرائیل هستند. اما آنها می دانند که ایران یک قلعه استوار است و فکر نمی کنم اربابان امریکاییشان اجازه این کار را به آنها بدهند و همه آنها نیز می دانند که پاسخ ایران سخت و دردناک خواهد بود. او در این حال گفته است که ایران آماده توقف غنی‌سازی اورانیوم با غلظت بالا و مذاکره با آمریکا است. چند روز پیش رهبر جمهوری اسلامی ایران گفته بود که عرصه مقابله با اقدام نظامی علیه ایران محدود به مرزهای ایران نخواهد بود و میدان گسترده تری را در بر خواهد گرفت. سپاه پاسداران نیز روز پنجشنبه در واکنش به احتمال حمله نظامی به تأسیسات اتمی ایران بیانیه ای صادر و اعلام کرد که میتواند با بهره گیری از ظرفیت بسیج جهان اسلام منافع آنان را در هر نقطه دلخواه مورد هدف قرار دهد و در نبردی سرنوشت ساز شکست قطعی را به دشمنان تحمیل کند. دریاسالار مایک مالن رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا 10 مرداد ماه گفته بود که آمریکا طرحی احتیاطی برای حمله به ایران دارد. جان بولتون نماینده پیشین ایالات متحده آمریکا در سازمان ملل نیز هفته گذشته به اسرائیل گوشزد کرد که وقت زیادی برای حمله به نیروگاه اتمی بوشهر ندارد. انتشار این خبر باعث شد تا رامین مهمانپرست سخنگوی وزارت خارجه ایران هشدار دهد که هر گونه تعرض اسرائیل به نیروگاه بوشهر واکنش جدی ایران را در پی دارد. وزیر بازرگانی از افزایش قیمت آرد و نان خبر داد. مهدی غضنفری وزیر بازرگانی اعلام کرد یارانه آرد امسال در یک مرحله هدفمند و به قیمت واحد عرضه می شود. به گزارش فارس، مهدی غضنفری درباره چگونگی هدفمند شدن یارانه نان و کالاهای اساسی در سال جاری گفت همزمان با اجرای قانون هدفمند شدن یارانه ها، یارانه آرد و نان در یک مرحله هدفمند می شوند. او در حاشیه دومین همایش صادرات و تأثیر هدفمند کردن یارانه ها گفته است که تا کنون آرد یارانه ای به قیمت 75 ریال و آرد آزاد به قیمت 4500 ریال عرضه می شده که با اجرای این قانون آرد به قیمت جهانی و بین این دو قیمت عرضه می شود. با توجه به هزینه های تبدیل آرد به نان مانند حمل و نقل و پخت و فروش هنوز معلوم نیست که نان به چه قیمتی به دست مصرف کننده خواهد رسید. از آنجا که نان غذای اصلی عده زیادی از مردم است، افزایش قیمت آن علاوه بر مشکلاتی که برای طبقات کم درآمد ایجاد می کند باعث افزایش قیمت کالاها و خدمات دیگر نیز می شود. کارشناسان درباره اجرای طرح هدفمند کردن یارانه ها و نتایج اقتصادی و اجتماعی آن بارها هشدار دادند. رهنورد خواستار خروج لایحه حمایت از خانواده از دستور کار مجلس شد. زهرا رهنورد خواستار خروج لایحه حمایت از خانواده از دستور کار مجلس شد. رهنورد در یادداشتی که در روز شنبه در وبسایت کلمه منتشر شده، از نمایندگان خواسته که بررسی این لایحه را به کارگروهی از زنان و مردان کارشناس و پیشرو بسپارند. رهنورد این لایحه را لایحه تخریب خانواده خوانده و گفته است که چه اصراری است که با این لایحه به عهد قاجار برگردیم و نگرش قاجاری به خانواده را زنده کنند.
او شرایط فعلی خانواده ها را به علل اقتصادی و سیاسی و اجتماعی نامساعد دانسته و پرسیده است که در وضعیت بحرانی فعلی چرا دولت این لایحه را به مجلس داده و چرا مجلس بررسی آن را در دستور کار خود قرار داده است. رهنورد گفته است دولت به این لایحه برچسب اسلامی داده تا این شبهه را در اذهان ایجاد کند که نهایت توصیه و سلیقه دین چند همسری است. او درباره آیات مربوط به چند همسری گفته است هم روح آیات و هم شواهد تاریخی حاکی از آن است که آیات مربوط به چند همسری ناظر به زمانه ایست که حرمسراهای شهوترانها، حاکمان و طبقات مرفه بیداد می کرد و آیات فوق برای مهار چند همسری است، نه توصیه و حکم چند همسری و سایر خوشگذرانی های مرتبط. در این لایحه مواد مربوط به ازدواج مجدد مردان، ازدواج موقت و نیز میزان مهریه زنان موجب اعتراضات گسترده شده است. هادی حکیم شفایی به 3 سال زندان محکوم شد. هادی حکیم شفایی استاد زبان دانشگاه آزاد واحد بجنورد به 3 سال حبس تعزیری محکوم شد. شعبه دوم دادگاه انقلاب بجنورد حکیم شفایی را به اتهام اقدام علیه امنیت ملی به 2 سال حبس و به اتهام تبلیغ علیه نظام به 6 ماه حبس و به جرم توهین به رهبری به 6 ماه حبس محکوم کرده است. به گزارش کلمه، هادی حکیم شفایی را ماموران اداره اطلاعات بجنورد در 22 بهمن سال گذشته دستگیر کردند. او پس از 15 روز حبس در زندان انفرادی اطلاعات بجنورد و 15 روز حبس در بند عمومی زندان این شهر با تودیع وثیقه 50 میلیون تومانی آزاد شد. حکیم شفایی از معترضان به نتیجه انتخابات ریاست جمهوری 10 بوده و همکنون با فشار نهادهای امنیتی از تدریس در دانشگاه نیز محروم است. از برگزاری مراسم مردم سنی مذهب سقز جلوگیری شد و چند نفر بازداشت شدند. ماموران امنیتی مانع برگزاری مراسم مکتب قرآن در شهر سقز شدند و چند تن از ساکنان سنی مذهب این شهر را بازداشت کردند. به گزارش هرانا، نیروهای اطلاعاتی سقز روز پنجشنبه 28 مرداد ماه به منازل شهروندان سنی مذهب حمله کردند و مانع از برگزاری مراسم مذهبی آنان به نام مکتب قرآن شوند. در ساعت 8 بعد از ظهر پنجشنبه نیز صدها نیروی اطلاعاتی و امنیتی خیابان‌های منتهی به محل برگزاری این مراسم را بستند و مانع از حضور مردم در محل مراسم شدند. همچنین ماموران بدون مجوز قانونی وارد خانه‌های چند تن از ساکنان شهر سقز شده و برخی از اموال آنان را با خود بردند. در ساعت 6 عصر روز پنجشنبه نیز جمال‌الدین هیکی و ناصر زمانیان دستگیر و به مکانی نامعلوم منتقل شدند. ابوبکر عشقی و سالار توفیق‌پور نیز جزو دستگیر شدگانند. درخواست مرخصی برای باباپور بی پاسخ ماند. به دلیل شرایط روحی بسیار بد مسعود باباپور، خانواده وی از دادگاه تقاضای مرخصی برای وی کردند که تاکنون بی پاسخ مانده است. به گزارش جرس، مسعود باباپور دانشجوی مهندسی صنایع و از فعالان دانشجویی دانشگاه گرمسار است که از 6 آذر ماه سال گذشته در زندان به سر می‌برد. باباپور پس از چندین ماه بازداشت موقت و بازجویی‌های مکرر در شعبه 28 دادگاه انقلاب به ریاست قاضی مقیسه به 2 سال حبس محکوم شد. این حکم در شعبه 54 دادگاه تجدید نظر نیز تایید شده است. مطهری گفت مدیریت صدا و سیما در طرح جریانات فکری مختلف محظوراتی دارد. علی مطهری عضو شورای نظارت و صدا و سیما گفت چند بار پیشنهاد دادند تا از همه جریانات فکری برای حضور در تلویزیون دعوت شود. با وجود این فکر می‌کنم مدیریت سازمان صدا و سیما محظوراتی در این زمینه دارد. به گزارش ایلنا، علی مطهری همچنین گفته است که برخی از اصلاح طلبان دعوت‌های صدا و سیما را نمی‌پذیرند. او در این باره گفته است دلیل این مسئله هم میتواند فرد طرف مقابل آنها باشد که نمیخواهند با او مناظره کنند و دیگر اینکه محاسبات آنان چنین حکم میکنند، زیرا اگر بخواهند برخی از واقعیات را بیان کنند برایشان مشکلاتی به وجود میآید و اگر نگویند متهم به کتمان حقیقت و بی‌صداقتی میشوند. او درباره مناظره های اخیر تلویزیونی گفت که باید جدیتر برگزار شود و میان دو بینش متفاوت صورت گیرد تا حالت مصنوعی و سوری پیدا نکند. مطهری درباره مناظره های سیاسی بدون حضور اصلاح طلبان گفت
البته بدون حضور اصلاح طلبان هم این امر ممکن است، زیرا در درون جناح اصولگرا نیز دو دیدگاه متفاوت وجود دارد. اما طبیعی است که اگر اصلاح طلبان نیز در این مناظره ها حضور داشته باشند، موجب پرشورتر شدن آن می شود. یکی از نمایندگان مجلس از صدا و سیما به دلیل پخش نکردن صدای شجریان تقدیر کرد. بهروز جعفری عضو کمیسیون فرهنگی مجلس از صدا و سیما به دلیل پخش نکردن صدای شجریان تقدیر و تشکر کرد و گفت نظر اکثر اعضای کمیسیون این بود که از صدا و سیما باید به دلیل عدم پخش صدای شجریان حمایت کرد. به گزارش فارس، جعفری گفته است حرکات و مصاحبه های شجریان در پس از انتخابات ریاست جمهوری برخلاف مصالح نظام بوده و به همین دلیل باید از این اقدام صدا و سیما تقدیر و تشکر شود. به گفته جعفری، هنرمندی که از ملت خود جدا شود دیگر صدای زیبایی هم نخواهد داشت. او گفته زیبایی صدای شجریان به خاطر همراهیش با مردم بوده و اکنون که از مردم جدا شده، مردم هم وی را طرد کردند. جعفری بعید دانسته که شجریان هواداران زیادی در میان عموم مردم متدین داشته باشد. او حامیان فعلی شجریان را به دو دسته تقسیم کرده است. کسانی که صدای شجریان برایشان خاطر انگیز است و دیگر کسانی که میخواهند از این طریق به اهداف سیاسی خود برسند. پدر یکی از شهدای کهریزک گفت احکام دادگاه میتوانست شامل عاملین اصلی باشد. به گزارش کلمه، پدر شهید محمد کامرانی که در جریان حوادث پس از انتخابات درگذشت، در گفتگو با پنجره با بیان اینکه دادگاه رسیدگی به پرونده کهریزک بسیاری از خواسته های ما را برآورده کرد، افزود اما به طور قطع می توانستیم شاهد روند بهتری در رسیدگی به این پرونده باشیم. به گفته کامرانی، احکامی که در دادگاه صادر شده می توانست شامل حال دیگران و در حقیقت عاملین اصلی این ماجرا باشد. وی با اشاره به حمایت مقام رهبری از پیگیری این موضوع خاطر نشان کرد در دیدارهایی که همراه با سایر اولیای دم با مسئولان کشور و به خصوص مقام رهبری داشتیم، به شکل خاص شخص ایشان بر حمایت خیش و پیگیری موضوع تاکید کردند و به همین جهت شایسته است سایر مسئولین و به ویژه قوه قضاییه با قاطعیت موضوع را دنبال کنند. از نظر ما نیز به حول قوه الهی این تیری است که رها شده و دیر یا زود بر سینه جنایتکار و جانیان اصلی خواهد خورد.